خب بیننده های عزیزم، قسمی که گفتیم برنامه امروز از ما مشکل زده است که ما امروز میخوایم مشکل بزنیم بخیر مسکش رو بخوریم. مشکل که است یعنی در نام قیسی پیا یاد میشه که در منطقه یعنی میرامور زیادتر مردم از می استفاده کنه. مشکل رو دایم میزنه، در بعضی منطقه شاید فرق کنه در همطوری در کدام چیز دیگه استفاده کنه از کدام چیز دیگه. در جای یعنی قیسی پیا دیگه یعنی خود مشکل است. این شیرمیر خب ما اینجا آماده کرده اشتی در مشکل بندازی بخیر شروع کنید. شما تا آخر برنامه ما رو بیننده باشین. خب بیننده عزیز اول ترید قیسی پیا خب بیننده عزیز اول ایره در قیسی پیا مشکل را جور میکنه آماده میکنه. بعد از اون شیر میندازه بخیر باش در مشکل زده شروع میکنیم. باشه این دیگه فکر کنم آماده شده بلده ازی که شیر میندازیم. مشکلی تنگ خب بیننده های عزیز شیر در مشکل انداختیم خلاص شد. یعنی حالا ایره کم ذره پف میکنیم تا که کم ذره پربا شوه شور داده شوه. ایره کم ذره پف میکنیم بعد از او 1 ساعت یا 1 نیم ساعت شور بدیم تا که بخیر مسکه جور شوه. خواست زن حالی شروع کنیم در مشکل زدن. ایرام 1 ساعت یا 1 نیم ساعت داریم میزنیم. همطوری زدن ماریم تا که دوغ جور شد و مسکه جور شد. این زدن ماریم.
یاروایی خو از زندیل ما شاید مشکلی ما مسکه کده شه و باش سیل کنیم که اگه مسکه کده بود داغ شده بود بخیر نوش جان کنیم. خب نای عزیز رسال کردیم کم ذره یکی در تو مسکه میشه دانگک میشه بعد از یک کم ذره ایرم تری شور میدیم تا که مسکهش کلش ما بیتن راحت تر را از این مشکل بکشیم. کم ذره شور میدیم تا که مسکهش کلش را بخیر بس بکشیم. بخیر خوش. خود دوستای عزیز از ما مشکل ما بخیر مسکه کردم مسکهش رو میکشیم. خب این دوستای عزیز مشکل ما داغ شد و مسکهش را کشیدیم. در کاسه کم ذره میگیریم به خاطر که مسکه از جسم زیاد نچسبه. جایش خالی دیگه ما تصمیم داریم که بخیر مسکه که در سرزامت کشیم قبل بخوریم. مسکه را در قاب تری آماده کنیم. یا خدا باشه دیگه که قصر صحبت کشیم کم ذره بخوریم نه. خب دوستای عزیز ما بالاخره هم مسکه آماده شدم داغ آماده شدیم. اینجا جایش مخالی یک فضای بسیار خوب است دیگه. خیلی گشنه شدیم زحمت کشیدیم.
دیگه واقعا خیلی مزه داره. مسکو تو طبیعی. خب نهای عزیز، این بود برنامه امروزی ما. تشکر میکنم از تک تک شما که تا این لحظه برنامه ما رو بیننده بودین. تا برنامه های بعدی که دوباره در خدمت شما قرار میگیریم. خداوند یار نگهدار.